سلام دوستان گرامی، ما زمان فریدی هستم. امروز تاریخ 18 جنوری 2022 است. موضوع ما امروز است میتاورس و دولت های دنیا، حکومت های دنیا، خصوصا چین، اهمیت بیت کوین و صنعت اینترنت. دوستان گرامی، اول در دنیا وب 1 آمد، باز وب 2 آمد، آل وب 3 که بلاک چین و میتاورس و ارزهای دیجیتال بالای زو ساخته میشه. وب 1 وقتی که آمد فقط یک چیزی بود که خوانده میتونستی اما خودت کدام حرکت کرده نمیتونستی. وب 2 که آمد بعد از او هم خوانده میتونستی هم جواب میدادی، مثل که در سالهای پسانترا ایمیل و واتساپ و تلگرام و اینستاگرام و فیسبوک آمد. اما اینا در کنترل کورپوریشن های کلان، اندستری کلان بودن که یک طرفه بود. اونا میتونست که داتا و معلومات را جمع کنه و به نفع خود استفاده کنه. آیستا آیستا وب 3 آل شهرت پیدا کرده رایسته و سرزی کار میکنه. بعضی جاها گفته میشه که کشورهای ابرقدرت نمیخواه که وب 3 باید کامیاب شود. اصلا ای غلط است. ای گپ اینمی مونوپولی یا اینمی طرز و کنترل دنیاست تا بتونن که افراد خصوصی مخصوص اول از او خوب استفاده کنن. اگر شما به یاد داشته باشین، من خوب به یاد دارم در سالهای 1989 و 95 تا 2000 وقتی که بالای گوگل و امازون و ای بی با این موضوعات گپ زده میشد، خود حکومت های امریکا و انگلیس مخالفت میکرد که نه، این امکان نداره، با تکس و با این گپ های ما نقص میکنه و ما نمیمونیمش. بالاخره دیدیم که خود حکومت ها جز از اینا شد، مثل که دولت انگلیس از خود از این کمپانی ها یا امریکا، اروپا، کمپانی کلان قرارداد میگیرن، تمام کارهای تکنیکیشان پیش میبرن و برای مردم هم خدمت میکنن. امی قسم آلی که وب 3 آمده در کشورهای پیشرفته، مردم میگه که ما نمیتونیم که این وب 3 را صحیح استفاده کنیم به خاطر ازی که دولت ها مخالف ازی است. در حقیقت یک حکومت مخالف ازی نیست، این فقط طرز و امو نحو حرکاتش است که تا بتونن اول مردمایی که به اصطلاح سرمایه‌دار هستن، پیسه دارن یا بسیار زیرک هستن، اونا از استفاده کنن، جامعه را تو تاریک نگاه کنن. باز وقتی که خودشان یک چیز کنترل کرد، بازو بنفع از اینا میشن. وب 3 جایی است که مرکز از بین میبره، خونسا میکنه، به طرف مردم دی سنترالایزد میگه. هر چیزی که دی باشه، دیموکراتیک اگر میگیری یا دی سنترالایز میگیری، در اونجا معنی ازی میته که عموم بر تمام مردم میباشه. در دموکراسی خو ما به نام دیدیم، اما در اینجا در حقیقت ما میبینیم که دی سنترالایز قدرت از مرکز میگیره، به افراد میته و در اونجا ما امروز مشاهده میکنیم که اگر کسی اینترنت داشته باشه یا حتی در افغانستان در یک کلیکو باشه، اینترنت داشته باشه، بانک در افغانستان کار کنه، او خواهر و برادر ما میتونه که از مو قلهای کو و دامنهای کو بتونه که اینترنت خود فعال بسازه، ارز دیجیتال بخره، بفروشه، جزء جامعه باشه. آیا این در گذشته ها امکان داشت؟ آیا انسان ها را اینا راهایشان بسته نکرده بود؟ آیا اینا مورد استفاده افراد محدود استعمال نمیشدن؟ امروز جامعه بسیار قشنگ است. به خاطر ازی بعضی راههای دیگر هم اینا در نظر گرفته، مثل جک دورسی که رئیس تویتر بود سابق. خود جک دورسی کسی است که تویتر را بنیاد گذاشته. او یک فند، یک سرمایه را ایجاد کرده، گفته که باید انجینیرایی که وب 3 را جور میکنه اونا بیا در امی اوپن سورس یا فری سورس که از در اینجا از این استفاده کنه و مردم ها را میاد بده. یعنی هر کس میتونه از این سورس فری استفاده کنه. در این وقت یک بودجه دیگر اختصاص داده که اگر یکی از حکومت ها میایه یکی از انجینیرهای ما را متهم به کدام کار میکنه، ما پول داریم، سرمایه داریم، در دادگاه میریم، از او آدم، از او انجینیر کامپیوتر دفاع میکنیم. معنی ازی میته که اگر حکومت میخواد که وبسایت یا وب 3 را بند کنه، ما هم سرمایه داریم، هم استعداد داریم و هم تعداد داریم و هم نفوس داریم. یک شد ای که وب 3 را بسیار مهم بگیرین، اولادایتان بگین وب 3 را مطالعه کنه، بخونه. ما افغان ها در سر جهان تیت و پاش هستیم. اگرچه لفظ افغان ما که اینجا میگیریم، در اردو هم ما ویدیو جور میکنم، معنی ازی نداره که ما محدود به افغان ها میگم، اما ما و شما کمک زیاد از وضع اقتصاد در دنیا خراب هستیم. چی خاصایی که
ما در این وقتا یک تحول آمده، مردم ما پریشان است بسیار زیاد. دیگه یک موقع خوب است که جوانای ما، خوارای ما، برادرای ما بجای از که وقت خود در اینترنت به جای ضایع میکنیم بس است امو انترتینمنت، امو سیل و سودری میگه excess of everything is bad، هر چیز که از حد بگذره میگه بد است، یعنی رسوا میشه. بیاین که اولادای خدا بگین که ایره بیاموزین وب 3 چی را میگه. اگر شما نتونستین که در یک بانک صدار باشین، در یک سرمایه دار سرمایه حصه داشته باشین، در زمین حصه داشته باشین، آیا این اینترنت وب 3 که در اینجا بلاک چین و متاورس و این است، آیا در یم شما نمیتونین از یم کدام اکسکیوز یا معذرت دارین؟ شما خصوصا اطفالتان، اولادایتان که در اروپا و امریکا هستند، در افغانستان هم مردم پیسه دار از در کشورهای عربی یا دیگه جایی که ما شما چهار طرفتی تو پاشان هستیم، در اونجا هم ما پول داریم، میتونیم که از این وب 3 را مطالعه کنیم. اولادایتان نبگوین یک قدم پیش برم. آمدم سر موضوع بیت کوین. بیت کوین چی را میگه؟ اصلا بیت کوین از طلا و دلار بسیار خوب است. وقت کم است، ما تشریح کرده نمیتونم بسیار به تفصیل. یک روز انشالله وقت پیدا کردم ما به ساعت سرزی گپ بزنم، خلاص نمیشه. اما کوتاه براتون بگم دلار چرا روز به روز اهمیت خود از دست میده و تورم بالا میره؟ به خاطر ازی که دلار چاپ شده میره، پشتوانه نداره، چاپ شده میره. وقتی که میگه پشتوانه دلار طلاست، او هم دروغ میگن. به خاطر ازی که طلا ندارن دلار چاپ کرده میرن. مجبورن کسایی که مال تولید میکنن، مردم هم کارگرا رو معاش میدن، مواد خام میخرن، فابریکه، سوخت و تمام انتقالات و لوجستیک اینا رو که در نظر بگیری، سپلای باز دلیور کنی، بازور پکینگ کنی، تمام ازی مصرف کار داره، بالاخره به تورم میره. یعنی جنس قیمتش قیمتتر شده میره و پولم چاپ شده میره. منایزی میته که این یک تورم است، چرا که بنیاد ازی دلار زیاد چاپ کرده میرن. آمدیم اگر دلار ادامه میکنه که پشتوانه ما طلاست، خود طلا هم در دنیا از 7000 یا 10000 سال ما میبینیم که در جاهای در قصرهای پادشاهای سابق مصر و بزنطین و روما اگر شما برین وقت دارین، امروز افغان ها در هر جا هست، موزیم ها هست، ببینین از 7000 و 10000 سال آثار است که از طلا گولد کار میشد. تمام ظرف ها یا چوکی ها یا هر چیزی که میخواین بگین در دیواران نقاشی شده طلا موجود بود. منایزی میته که عرضه از او هم دلار واره بسیار زیاد است. هر چیزی که عرضه زیاد داشت، هر چیزی که آماده بود، اویلیبل بود، قدر از او کم میشه. به او خاطر بیت کوین 21 میلیون توکن داره. وقتی که 21 میلیون توکن داره، این توکن ها که خلاص شد دیگه هیچ کس حق نداره که توکن تولید کنه. به او خاطر عرضه ازی کم است، سپلای ازی کم است، قدر و قیمت ازی بالا میره. ولی اینجا یک مونوپولی، یک تکنیک بسیار کلانی را که دولت های حکومت های پیشرفته میکنه، حتی چین چی میکنه که ما بیت کوین اجازه نمیتیم، بیت کوین خوشنام در حقیقت خریده میره، امریکا خریده میره. وقتی که 21 میلیون کوین تمام شد، این آثار خلاص شد، استخراج شد، تولید شد، بعد از این پیش هر کس که هست، اگر کسی $1 خریده اونمو از اوست، اگر کسی 20000 دانه خریده اونمو از موست، اونمو مردم میتونه یک بیت کوین که به 1 میلیون میرسد، به 10 میلیون، به 100 میلیون، به 1000، تا جایی که من معلومات دارم بالاتر از 1000 میلیون قیمت یک بیت کوین میرسه. شما فکر کنین که هر کسی که ازی داره اونمو در دنیا اقتصاد قایم میگیره، محکم میکنه. من نظر شخصی است، اگر صدای ما را کس میشنوه، دولت افغانستان باید یا حکومت افغانستان یا افرادی که در خارج از سرمایه‌دار است میفهمن که فردا اولادای ما میره پس داخل خاک عزیز ما افغانستان میشن و اونا اونجا سهم می داشته باشن. امروز نه 50 سال بعد اینمی وقتش است که خدا بیت کوین حصه بگیرین، کم بگیرین ولی بگیرین. موضوع سوم میتاورس است. میتاورس چی را میگه؟ بسیار زیاد دور و دراز است، ما کوتاه میگم. اگر اطفال مکتب میره یا خانم بازار میره چیزی از مغازه های بلند میخره، یا یک مریض شفاخانه میره، یا یک کس میره در یک عروسی حصه میگیره، یا یک کس یک کنسرت میره هم در کنسرت حصه میگیره، هم مکتب میره، هم شفاخانه میره، هم مغازه میره، اما در حالی که از جای خود در خانه شور نمیخوره. ایره ما کوتاه براتون تشریح کردم. شما میتونین اولادایتون بگین که میتا ورس هم مطالعه کنین. اگر این قسم نمی بود، شما در دروس 3 روز گذشته میبینین، امروز هم ما در خبرها خواندم که دولت چین، خود حکومت چین، نه که کمپانیای شخصی، میتا ورس اندستریش جدی گرفت، گفت ما خود ما سرمایه‌گذاری میکنیم، میتا ورس یک جزء مهم است.
مارکای بزرگ دنیا، برندهای دنیا، گوشی یا مثل کمپانی نایک و ادیداس و یا لباس سازی، زارا، این کمپانی های بزرگ، اینا خودشان متاورس شورتای خود، یک شورت که عملا جور میکنه او را کاپیش هم جور میکنه. فلهذا این ویدیو من امروز که ما به نشر رساندم مربوط به وب 1، وب 2، وب 3 است. اولادایتان تشویق کنین به وب 3، اولادایتان بیت کوین تشریح کنین. بیت کوین ما براتون خلاص گفتم که چی است و فهمیدین. همین قسم میتاورس ما براتون تشریح کردم. هوشیار مردم اونایی هستند که میگه امو سنگ قیمتی فردا را امروز از بحر میکشن، غپه ها میزنن، میرن زیر دایو میکنن، در بحر میرن، از جاهای عمیق یک چیزی را میکشه. به معنای زی نداره که تو میری او مروری و او نگینه را میپالی. در حقیقت از فکر و افکارت دنیا را تسخیر میکنی و در جامعه مصدر خدمت میشی و میتونی در پهلوی دیگه کشورها افغانستان کشور کامیاب و موفق باشه. خورای برادرای گرامی، اگر وقت دارین، اینترنت دارین، چرا از خود سوال کنین. یک کاغذ سفید، یک قلم پیش رویتون بانین، از خودتون سوال کنین. آیا من مریض هستم، دیوانه هستم، چی هستم که شب و روز خودم ضایع میکنم و ما تصمیم نمیگیرم یا یک کاری را پیش نمیبرم؟ شما اگر مشکل دارین، ما براتون بسیار با آسانی تشریح میکنم. بر خودتان یک ایده پیدا کنین، یک نظر پیدا کنین، یک افکار پیدا کنین، ایمیجینیشن که میگه یک تصور پیدا کنین. وقتی که او رو پیدا کردی، برزو پلان جور کو. وقتی که پلان پیدا کردی، خود دیسپلین کو، خود تایمت منیجمنت کو. وقتی طبیعی که ما با این وقتم چی میکنم، او ایده را که ما پیدا کردم و او افکار را که ما پیدا کردم و ما اما پلان خود جور کردم، حالا باید ما خود دیسپلین کنم. ما حق نصیحت ندارم، ما فقط مشوره میتونم. دلم درد میکنه بعضی وقت اکثریت جوانان را میبینم در تمام کشورهای دنیا تقریبا که ببینی در اینترنت، تمامشون، یعنی اکثریت خونه میتونم گفته خب تا جایی که من میبینم، یعنی غالب اکثریت در وقت خدا به جای ضایع میکنه. کوشش کنین که وقتتون رو به جای ضایع نکنین. روز خوش براتون میخوایم. خداحافظ.